چطور بچه درود بر شما. اومدیم با تجربه من از فیلم پرفکت دی. موقع دیدن اثر من راجع به خیلی چیزا صحبت کرده بودم و تقریبا آنالیز شده بود دیگه همه چی اون شب، چه از مقایسه فیلم های دیگه‌ای که این شکلی بودن، چه از اون تفاوت سینمای شرق و غرب. تنهایی یعنی چی اصلا؟ واقعا خوشحال بودن، معنی رضایت واقعی، بوداییسم، بردون و تکرار، لذت بردن از اینها، تو بدترین شرایط اوکی بودن، انزوا و انتظار، بحث کار کردن، آسوده طلب بودن و افتخار و معنی بیهوده دادن به چیزها. اگه این اثر رو تو ایران در می‌آوردن چطور در میمد و چی کاراکتر رو هول میداد به این سمت و فاصله گرفتن از خیلی چیزا و خیلی شرایط، اصلا یه بحثایی می‌کرد چند نظر جامعه شناسی باشه و این حرفی که آقا ژاپن چطور اتفاقا مثلا میتونه محیطی باشه که بیشتر افسرده کنه از بس که زیباست و شرایط تو به محیط اصلا نمیخوره، که هیچ کدوم اینا رو اصلا نمیخوام باش درگیر بشی، اصلا نمیخوام صحبت این چیزا رو بکنم. شاید به بعضیشون اشاره بکنم باز، ولی پوینت قضیه اینه که اثری بود که موجب شد راجع به خیلی چیزها صحبت کنیم و هنوزم گهگذاری بهشون اشاره میکنم. تو ویدیو خودم کم اشاره نکردم به همین قضیه، شکل متفاوت واکنش مخاطب به یک چیزی و از تاثیرگذاری اثر، که بالاخره اینجا جاشه یه مقدار بیشتر بحثشو باز کنم، هرچند ویدیو مجزا میخواد واقعا، ولی اصلا درگیر اون چیزایی که گفتم میگم نشید، ولی صرفا بحث اینه که آره یه سری صحبت ها رو مینداخت به اینا. به شدت یک اثر هیومانیسم و اگزیستانسیالیسم و روی یک کلمه خودش رو سوار میکنه، کوموربی. معنیشو رو تصویر میذارم، ولی حالا که گفتم کوموربی اینم بگم، یعنی حتی بحث همین اسم گذاری هم شد که آقا چقدر خوشحالم وقتی میبینم برای جزئی ترین چیز و لحظه ها یک اسمی ثبت شده و من راحت میتونم چیزهای مرتبط بهش رو پیدا کنم و بقیه هم تعریف کنم و هیچ شرح ندم اون قضیه رو، چون من بدم میاد از این قضیه که میگن وای چرا به همه چی یه اسم میدید. خب اگه تفاوت داره باید اسم بدی که بتونی پیداش کنی، خیلی ساده است. حس زندگی، یعنی اون قدردانی فوق‌العاده در اومده تو اثر. یه چیزی که نیازه بگم شاید اولش یکم اذیت میکرد ولی اشاره میکنم چون بامزه است، اینه که ما حالا به عمد میتونه باشه، هر چیزی میتونه باشه تو اثر، نمیدونم بگم چون من دوباره سراغش برم و نرفتم متاسفانه، هرچند که شدیداً دلم میخواد الان که باز دارم راجع بهش صحبت میکنم. ما اول متوجه نشونیم قضیه چیه، سر همین هی فکر میکردیم یه جای پلات ریویلی میشه، یهو میفهمی چه خبره، یهو میفهمیم مولتی میلیاردر و این حرفا، ولی هر چقدر تقاضا کنی اثر درخواست رو رد میکنه در این رابطه و اگه به عمد بوده باشه هم عالیه. خیلی ریز اینطوریه، اگه دنبال چیز بزرگتر و عجیب و غریبی هستی نباشه آقا، همینه. و شاید اگه به نظرتون ناامید کننده میاد این قضیه، اصلا بهتون میگه اوکی حالا با لنز دیگه این نگاه کن، یعنی اصلا خودش اصلا جواب رو میده بهت، ولی نه اون شکلی که میخواد. اصلا همون روزمرگی که هی تکرار میشد ولی دوربین جاش فرق میکرد، اون تفاوت رو به خودش میگرفت، کار در میورد. ساوندترک و انتخاب موزیک فوق العاده است، عالیه، حرف نداره. ولی سر اون اذیته مثلا ایمورتال یه چیزی گفت به نظرم حرفی که زد میرسون قضیه رو که چرا شاید اینطوری شدیم اگه از عمدم نبوده. اینطوری بود که این آقا یه ژاپنی ببینه مثلا یاد فلان خاطره میفته، یک سری چیزا رو مثلا قدردانی میکنه ازشون اینا، ولی ما داریم سعی میکنیم مثل جا روند داستانی رو کشف کنیم. مثل میمونه که انگار یه ژاپنی حالا بیاد کیروسایی ببینه و میخواد از آقای فلانی مثلا بپرسه که چرا تو میخوای خودکشی کنی، یا مثلا از اون دکتر حرفایی که میزنه رو متوجه نشی چرا میخواد این کارو کنه، این دنبال یه چیزی باشه. و به نظرم مثال اوکیه، یعنی شاید یه سری جاها مثلا ما به خاطر هر دلیلی که بود، محتوایی که مصرف میکردیم یا هر آنچه که هست دنبال یه چیز به خصوصی میگشتیم، ولی فیلم در نهایت خیلی خوب همه چی رو ثبت میکنه. باید اون جاجمنتال بودن رو بیخیال شد، گذشته کاراکتر هم همینطور و در لحظه باهاش برید جلو، اعتماد کنید به اثر و باهاش همراه بشید، مثل یک جریان رودی که هیچ دلیلی نداره، حتما هدفی توش نیست که دنبالش میکنید. و اینو تو پرانتز بگم، نه به خاطر اینکه اثر عمق و پیچیدگی های خودش رو نداره، یعنی اصلا خیلی چیزا داره که من بخوام راجع بهشون صحبت کنم. یک کاراکتر درست حسابی داره برای استادی کردن به شکل‌های مختلفی. من بعداً بازم به این فیلم باز خواهم گشت. اتفاقا همیشه میگم پیچیده تره که تو بخوای یک اثر ساده رو تأثیرگذار و این شکلی در بیاری. اصلا همون پایانش که کاراکتر گریه میکنه و بعدش میخنده، یک حس هر کسی میتونه یه جور برداشت کنه، ولی یک غم و خوشحالی همزمان دوباره داره. انگار اون کلمه کوموربی باز دوباره کپچر کرده، یعنی انگار کاراکتر میخنده به خاطر اینکه نمیدونست حتی چرا گریهش گرفت. اون بخش انسانگونه اثر، اون
حسی که اون تجربه‌ای که تونسته در بیاره فوق‌العاده است. خیلی چیزای زیاد و خوبی رو تو خودش جا میده. عمیقاً پیشنهاد میکنم اگه تا الان اثر رو تجربه نکردید و این ویدیو رو دارید نگاه میکنید یه لطفی به خودتون بکنید و حتما سراغ اثر برید. ولی این از این ولی اذیت هم میکنه، به خاطر اینکه یه موقع در نقض اون حرفی که جلوتر زدم استفاده نمیکنم. میخواستم بگم که حالا اگه مثلا یک بحثی پیش اومد، یک این صحبت هایی که میشد که نه این فیلم اونقدر خوب نیست و اینا، اوکی من یه سری ریویو رو صفحه میذارم. اتفاقا دقیقاً راجع به همین می‌خواستم صحبت کنم دیگه. یه سری ریویو رو صفحه می‌بینم، اینا رو ببینید. این همون چیزیه که تو ویدیو مختلف من بهشون اشاره می‌کردم. حالا این همشون نیست، همشون رو پیدا نکردم. بعضیشون رو خیلی بد اسکرین شات گرفته بودم و چون الان برم دوباره نگاه کنم اون ریویو مد نظرم پیدا نمی‌کنم، اینطوری بودم که اوکی بذار همه ریویو رو میذارم، چون از هر کدوم یک چیزی برداشته بودم موقع راجعش صحبت کردم که الان خیلی کلی‌تر می‌خوام بگم. ببینید اثر بالانس رو تو خودش داره، ولی در نهایت واکنش مخاطب به شدت بهش متفاوته، به خاطر اینکه خیلی مستقیم میگه منظورش چیه و میخواد چی کار کنه. صرفا یک داستان سرگرم کننده نیستش که لذت ببری، هوکت کنه، باهات درگیر شه، برای مدرن آدینس ها باشه، برای مثلا یه سری المان های اون شکلی تو خوش جا بده. حالا یک ورد ویوی داشته، نویسنده یک مسیجی داشته که تو بعداً حالا گوش میدی ببینی باهاش موافقی یا موافق نیست. اینو داره نه مثلا میکوبونه تو صورته و خب خیلی شدیدتر ممکنه تو باش درگیر شی. و این مثال این قضیه رو حالا بارها زدم. و در این که مثلا بازیگری فوق‌العاده است، با یک سری ژستچر و دیالوگ‌های مشخص اثر هدفش رو اچیو میکنه، یه مشکلی هم داشته مثلا که برای یک سری خیلی ما میشنویم که اول سلامتی، در لحظه زندگی کن. این جمله بعضی موقع یه شکلی تکرار شدن یا یه سری آدما میگن، یه جوری میگن که کلیشه‌ایه، بی اهمیت به نظر میاد، یا حتی بیشتر ازشون فاصله میگیریم چون به همین چیز ساده هم هر کس دوباره یه طور نگاه میکنه و فاصله میگیریم، یه دور میشیم. و کانتکست پشت قضیه و شکل نگاهتون خیلی مهمه که دوباره به همون نتیجه برسید که بگی آره در لحظه باید زندگی کرد. برای همین این قضیه پیش میاد که مخاطب بیاد میگه اوکی این اثر 1 از 10 چون این چون اون، و واکنش‌های شدید متفاوت نسبت بهش میگیره و این درگیری با مخاطب با اثر و برداشتشون جایی جالب میشه. طرف میاد میگه من حتی متوجه این هستم که الان در شرایطی زندگی میکنیم که چیزی که الان داره به تصویر کشیده میشه برای من نرم نیست اونقدر و اونطور که باید تکرار نشده، ولی به خاطر اینکه من همچین شرایطی رو تو زندگیم دارم و درک کردم قضیه رو، فیلم چیز اضافه و جذابی نداره. که این صحبت ها، این شکل ریویو ها انقدر بر من قابل توجه، نه مورد تایید، قابل توجه بود که میبینی تو جای مختلف هی مثال میزنم و الانم بالاخره فرصتش شد جایی که بحثشه بهش اشاره کنم. هرچند نمیخوام حتما سمت برداشته به خصوصی برم، اصلا اون ویدیو مجزا خودشون میخواد، ولی میخواستم بگم اینجا بهش اشاره کنم هر جور که شده. و یه سری چیزای جالبی واسم داشت، مثلا دوست دارم شما هم خب برداشتاتون رو بنویسید. و یاد یه قضیه افتادم که میگه معمولا آدما فکر میکنن به یه نتیجه رسیدن و چیزی رو متوجه شدن و قدر چیزی رو میدونن، چون باعث میشد پیش خودم بگم اگه واقعا تو متوجه شدی این چیزا رو، سبک زندگی انقدر چیله و آدم باحالی هستی، چقدر سخت برخورد میکنی با این فیلم که 3 از 10 بدی و بگی بی‌ارزشه. خب این تناقض از کجا میاد؟ خب نباید الان تو قدردان باشی نسبت به این فیلم و اینکه آدمای بیشتری میتونن به همون مایندست تو برسن. یک بار دیگه برای تو یادآوری شده که نمیخوام درگیر این هیومن سایکولوژی بشم واقعا، ولی چون اون موقع چنل اصلا سمت فرست ایمپرشن و این چیزا نرفته بود، اصلا یه سری چیزا زمستونم یه دلیل دیگه که اینا رو دارم تیکه تیکه حالت ایستر اگ تو ویدیو متفاوت جا میدم. یه دلیل دیگه هم که ویدیو زمستون اون موقع نداده بودم خب این بود که اصلا این قضیه فرست ایمپرشن نبود و اینطوری بودم که جدا از نظر خودم میشستم خیلی نظر بقیه هم میخوندم و خب مشخصا بعضیشون تو مخم رفته بود و اینطوری بودم که من واسه هر کدوم اینا خب مشالمت بدم، خیلی چیزا رو بررسی کنم، ولی خب فعلا نه. سر این قضیه باز تکرار شدنه، شخصا من اینجور چیزا رو دوست دارم. یادآوری این که چرا به اینجا رسیدیم، چرا یک سری چیزا برامون با ارزشه و فراموش نکنم و جور دیگه ای اگه تونستم با قاب دیگه ای ببینم قضیه رو، تازه این بار از این موضوع خوشحال باشم، یه خوشحال تر به خاطر اون شکل جدیدی که دارم بهش نگاه میکنم و نقطه‌ای که دراش قرار گرفتم. و این فیلم این هدف خودش رو برای من اچیو میکنه، به شدت عزیز و دوست داشتنیه برام. ما هم بعضی موقع برای ادامه دادن مثل کاراکتر تو فیلم ممکنه یک چیز عزیزمون رو بدیم بره، ولی ادامه دادن در لحظه اون یک سری چیزها رو برطرف کردن کار در میاره. اصلا پوینت قضیه این نیستش که خوشحاله یا خوشحال نیست، خوشحال باشی یا نباشی، اون حالت اکسپتنس قضیه است، قبول کنی و بپذیری زندگی رو و هر چیزی داخلش رو و بفهمی که زندگی هم لحظات خوش هم غمگین خودش رو داره. و وقتی خیلی چیزا رو بپذیری
ممکنه حتی از اون لحظات ناگوار زندگی هم که بابتشون اشک میریزی قدردان باشی و بهشون بخندی، چون گذشته. روند فیلم ما رو توی جریانی از زندگی قرار داد که راجع به خیلی چیزها صحبت کردیم و حالا این ویدیو داره تمام میشه. اثر دوست داشتنی بود. حالا دوست داشتم یه مقدار راجع به اثر صحبت کنم، دوست داشتم یه مقدار راجع به این واکنش مخاطبا صحبت کنم، دوست داشتم به این سری چیزا اشاره کنم و راجع بهشون صحبت کنیم، بگذریم ازشون و چیزای این شکلی. شما فیلم رو تجربه کردید یا نکردید؟ شما دوست داشتید یا نداشتید؟ اگه نداشتید چرا؟ چه شکلی تجربتون باعث میشد از این اثر خوشتون نیاد؟ چقدر به نسبت این موضوع سلف اورننس دارید که از کجا میاد این لذت، از کجا میاد؟ چی واسه من اثر عزیز میکنه یا حتی شاید غیر قابل تحمل؟ دیگه بالاخره ریویو مختلف رو تو همین ویدیو گذاشتم، خوندید دیگه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید، به خصوص فیلم و در کنارش قطعا زندگی. چیز دیگه نمیمونه، همین. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.